خدا شاه مردان علی، محرم راز یزدان علی، آیت که رهی ہے دم بدم، نقطه با قرآن علی، کہا علی سنا علی علی، دوا علی شفا علی علی، عطا علی جزا علی علی. تمام ارزش‌ها و صفاتی که انسان چه به عنوان انسان مؤمن به اسلام، چه به عنوان انسان مؤمن به هر دینی و چه به عنوان انسان بی‌اعتقاد به هر دینی، هر جور انسانی این ارزش‌ها رو احترام میگذاره و تکریم میکنه، همه این ارزش‌ها در علی ابن ابی طالب جمعه. یعنی علی ابن ابی طالب سلام الله علیه شخصیتی است که اگر شما شیعه باشید احترامش میکنید، اگر سنی باشید احترامش میکنید، اگر اصلا مسلمان نباشید او رو بشناسید، برید دنبال احوالش احترام میکنید. جورج جرداق مسیحی اون کتاب رو نوشته 5 جلد و افرادی که درباره فضائل امیرالمومنین از اهل سنت در طول سالهای متمادی نوشتن بسیارن، ایشون مسیحی است. انه الامام علي مرجع للانسان المظلوم، مرجع لكل انسان بيريد الحياة الحقيقية. یک مسیحی درباره امیرالمومنین عاشقانه کتاب می نویسه. کسی که اصلا دین هم نداشته باشد وقتی شخصیت امیرالمومنین رو بشناسه در مقابل او خضوع می کند، تعظیم می کند. در رهت اسباب فتادم یا علی دستم بگیر، سر به صدای تو دادم یا علی دستم بگیر.